I love Japan. É bom. And I love Brazil. Brasil, ó. Yeah. No. Hi. یه جشن خیلی بزرگی دارن توی ماه آگوست که هر سال اینجا توی خیابون برگزار میشه. اهلا و سهلا بكم. بوم دیا، سلام، من یوشیتام و اینجا سائوپائولو، بزرگترین شهر برزیل، بزرگترین شهر آمریکای لاتین و حتی بزرگترین شهر نیمکره جنوبی با 20 میلیون جمعیت. اینجا شهریه که کلی ملیت‌های مختلف، آدمای مختلف از جاهای مختلف برزیل و کشورهای دیگه پیدا میشن و شهریه که معروفه به غذاها و کافه رستوران‌های باحالش از ملیت‌های مختلف. چیزی که این شهر رو خیلی متفاوت کرده اینه که بغیر از فرهنگ برزیلی چند تا ملیت هستن که اینجا حضور خیلی پررنگی دارن. یکی ژاپنیا هستن، بزرگترین جمعیت ژاپنیا خارج از خود ژاپن اینجا توی سائوپائولو هستن. همچنین بزرگترین جمعیت ایتالیایی ها خارج از ایتالیا و همچنین لبنانی‌ها که حضور پررنگی تو خیلی از کشورهای دنیا دارن، تو غرب آفریقا، جنوب آفریقا، شمال آمریکا و غیره. اونها هم اینجا جمعیت بزرگی دارن و من میخوام یک سری به همه این محله ها بزنم ببینم جو ژاپنی، لبنانی، ایتالیایی و برزیلی سائوپائولو چجوریه. تا آخر این ویدیو با من باش. خب اول از همه بریم از منطقه ژاپنیا شروع کنیم. بهش میگن منطقه لیبرداجی. علت اینکه جمعیت ژاپنی توی برزیل خیلی زیاده که نزدیک 2 میلیون نفر هستن و بیشترشون هم تو همین استان سائوپائولو زندگی میکنن اینه که اوایل قرن 20 وضعیت اقتصادی ژاپن خیلی بد بود، بیکاری خیلی زیاد بود، کشاورزی خیلی بد بود و همون موقع اواخر قرن 19 موقع بود که توی برزیل بردهداری رو متوقف کرده بودن و احتیاج به نیروی کار خیلی زیادی داشتن توی مزارع قهوه‌شون و شروع کردن نیروهای انسانی از کشورهای دیگه آوردن. اول از اروپا آوردن، از جاهای دیگه و بعد یه توافقی کردن با دولت ژاپن که اگر کسی میخواد میتونه اینجا مهاجرت کنه و این موج مهاجرت ژاپنیا به برزیل شروع شد و خب خیلی از اونها تصمیم گرفتن همینجا بمونن و نسل در نسل از سال 1907-8 اینجا موندن و الان میگم نزدیک 2 میلیون جمعیت دارن و خب اون فرهنگشون و سبک زندگیشون تا حد خیلی زیادی اینجا حفظ کردن. منطقه‌های خودشون دارن، رستوران‌های خودشون، سالن‌های ژاپنی رو جشن میگیرن، غذاهای ژاپنی، سوشی، رامن و همه اینا. ژاپن هم که دیگه عشق منه با همه، یعنی فکر نمی‌کنم کسی تو این کره زمین باشه که با ژاپن و ژاپنی‌ها و غذاهاشون و همه چیزشون حال نکنه. یکی از کشورهای مورد علاقه منه. بریم ببینیم این منطقه لیبرداجی چجوریه و چقدر به ژاپن واقعی نزدیکه. ژاپنیا جایی باشن و گوگلی شاپاشون نباشن که چیزای ریز و بامزه اینجوری بفروشن. یعنی من عاشق این گوگلی بازیای ژاپنیام، همه چیشون کیوته. من توی اوایل دوران پاندمی تو کرونا رفته بودم ژاپن و امروز مریضم، سرما خوردم، صدام گرفته دیگه، ببخشید. خیلی جالبه که ژاپن میری مثلا آدمای بزرگسال و اینا لباس پوشیدناشون، کیفاشون، آرایششون ایناشون خیلی مثلا حالت بچگونه و هلوکیتی و چیزای کارتونی اینا داره. دختر پسر فرقی هم نمیکنه و همین خیلی بامزه‌شون میکنه. به قیافه‌ها دقت کنین، اکثرا ژاپنیان ولی یکم رنگ و روی تیره تر و اینا خب خیلی میکس شدن دیگه. اینجا ژاپنیا خیلی هاشون با برزیلی ازدواج کردن و برعکس، خیلی بامزه است. Deve 3.
Obrigada. جایتون خالی واقعا. از نظر غذایی یا هر چی اینجا هست عشق منه. غذای ژاپنی همشون جذابن، هم خوشمزه هم خوشگل. یعنی قشنگ انگار داری توی توکیو راه میری، همه چی ژاپنیه. اینجا رو تیشرت های خواننده های کیپاپ حدس میزنم، نمیشناسمشون خیلی کیپاپی ها. البته که کنار همه این چیزای ژاپنی چیزای برزیلی و رونالدینیو هم هستن. فکر کن که محله ژاپنی باشه ماساژ ژاپنی پیدا نشه. ژاپنیا انقدر کار درستن که اصلا هر چیزی که الان بگی مثلا ژاپنی میخواد فلان کارو انجام بده، ماساژ بده، هر چیزی که بگی یه ژاپنی میخواد انجام بده، آدم انگار یه اعتمادی به کارشون داره که حتی اگه نشنیده باشیم توی اون کار خبرن، اون اعتماد بهشون داره که کاری رو اشتباه یا غلط انجام نمیدن. ماریو، من نیشی هستم یا ماریو نگیرم. یعنی ژاپنیا کلا خیلی بامزه لباس میپوشن و برزیلیا هم به نوبه خودشون خیلی متفاوت لباس میپوشن، مثلا مدل موهای عجیب غریب، لباسای عجیب غریب. حالا تلفیق این دوتا با هم باعث شده که خیلی آدمای تیپای جذاب و متفاوت اینجا توی این منطقه زیاد ببینیم. جالبه که یه سری هم اینجا چینی هم آدم گول میخوره. چینی هم همه جا هستن دیگه، نمیشه آدم جایی بره نباشن، مثل این فروشنده که اینجا کار میکنه چینی بود. Husband? Marido? No. Japonês ou brasileira? Japonês? Chinês. Ah, chinês. اینم چینیه. Tem filmar? Você é brasileira ou japonês? Eu sou brasileiro, mas eu sou descendente de japonês. Ah, fala japonês também? Dá pra falar? Fala japonês bem? Dá pra me virar. Dá pra me virar. Consigo me virar. Nossa, eu tô aparecendo numa... بهش میگم که برزیلی هستی یا ژاپنی؟ میگه برزیلی هم، ولی خب ژاپنی تبار. میگه ژاپنی بلدم. گفتم چقدر ژاپنیت خوبه که نفهمیدم چی گفت. فکر کنم یه چیزی گفتیم این که لهجه برزیلی دارم ولی نمیدونم. واه چه موهایی هم داره. What is your name? Jun Hamada. Jun Hamad? É, Jun Hamada. Jun Hamad is Japanese? É descendente japonês. You travel to Japan? Tre vezes? سه بارم ژاپن رفت. I love Japan. É bom. And I love Brazil. O Brasil, ó. نه غور میزنه، از برزیل غور میزنه. غوراشو دقیقا نفهمیدم ولی فکر کنم از امنیتش. میگه اینجا همه چیز سخته و سخته رو. فکر کنم از هوا هم یه غورایی زد. من که حالا پرتغالی خوب نیست ولی دست با شکست یه چیزایی میفهمم. یه نکته جالب دیگه هم اینه که یه جمعیت خیلی بزرگی از برزیلی‌ها هم توی ژاپن زندگی میکنن که اینا همون برزیلی‌های ژاپنی تبارن، بهشون نیکی میگن. توی دهه 90 اوضاع دقیقاً برعکس میشه و اوضاع اقتصادی برزیل بد میشه و ژاپن که احتیاج به نیروی کار داره و باز یه توافقی میشه بین این دو کشور به خاطر رابطه محکمی که دارن و به خاطر این همه تبادل فرهنگی که تو این 100 سال بوده که برزیلی‌ها یا برزیلی‌های ژاپنی تبار اگه میخوان با شرایط خوب میتونن مهاجرت کنن به ژاپن که الان حدود 200,000
برزیلی ژاپنی همون نیکی هم تو خود ژاپن هستن. بزرگترین جمعیت خارجی ژاپن به حساب میاد. همین مهاجرت دو طرفه باعث شده که این دوتا کشور که جفتشون هم فرهنگای خیلی برجسته و پررنگی دارن و جفتشون پر از چیزای خیلی خاص و جزو فرهنگای خیلی بزرگ حساب میشن، یک تلفیقی بشه بین خیلی از چیزای این دو تا کشور، بین غذاهاشون، بین مراسمشون. مثلا اینجا توی برزیل امکان داره که سال نو ژاپنی رو جشن میگیرن و امکان داره که ببینی ژاپنیا با لباسای کیمونو خیلی سنتی ژاپنی در حال نوشیدن کایپرینیا باشن توی مراسم عید، یا یا برزیلی هایی که توی ژاپن کارناوال رو جشن میگیرن. و همینجوری توی غذاها هم چیزای تلفیقی زیاد دیده میشه که مثلا سوشی با سس ماراکویا که اینجا خیلی رایجه. Tudo bem? I like your hair. Obrigado. Muito lindo. You are Brazilian? But not Japanese? No. But you like anime? Yes. What is your favorite? I don't know anything about this. You don't know? No. I know what is this, but I don't know. It's a person of Demon Slayer. Yeah. It's an anime of Demon fighter. It's very cool. Very cool. Ah. Which one is your favorite? My favorite is on this side. What is the name? It's fighting ninja. You speak very good English. I don't think about it. You speak very good. Nervous. Your hair is so cool. I love it. It's sprayed. Oh, really? I have a present show today. Nice. Good luck. واقعا پشمام ریخته از این منطقه. میدونستم مثلا خب ژاپنی اینا، فکر می‌کردم اینجوری اینقدر جو ژاپنی باحال باشه. خیلی باحال این منطقه، یعنی خیلی حال کردم و دوباره هم برمیگردم. این هم یه مغازه خاک بر سریه به سبک ژاپنی، لباس خواب ژاپنی. ای جان من سوباسا، تنها کاراکتر ژاپنی که میشناسم و عاشقش. تو هم عشق فوتبالیستا بودی، امکان نداره نبوده باشی مگر اینکه خیلی سنت کم باشه. من میگم که یه ماساژ یه ربه گردنمون بشه. تو چی؟ شیاتسو آنما نمیدونم چی نشیدم تا حالا. روی این صندلی ها میشینی یا سرتو میذاری یا What is your name? Ajuso. Ajuso? انقدر خوب بود. نمیخواستم تموم بشه، کاش 80 دقیقه میگرفتم. 20 دقیقه خیلی کم بود. خیلی خوب بود. اینجا تو این پاساژ اومدیم حتما بیاین. یه سر پیشا. Tell me your name again. Ajuso. Ajuso. He's amazing. Come here. با حالش این بود که همونجا میشینی یه دقیقه بود دیگه برم لباس عوض کنم و آماده شم و اینا ندارم. و بهترین جا دیگه گردن و شونه و اینا بهترین جا واسه ماساژ. خیلی چسبید. سوپرمارکت ژاپنی هم دارن. وای اینجا رو ببین فقط. ژاپنه و ماچاش، یعنی عشق ماچان و همه چیز به طعم ماچان دارن. اصلا نمیدونی مثلا چیه ولی انقدر بامزه است. پکیجشون فقط میخوای بخری هر چی دارن. اینا چی هم؟ فکر کنم رنگ موان، نمیدونم سس میوه است، سس مرباه. توی آمریکای جنوبی 2-3 تا شهرن که خیلی معروفن به غذاهاشون. سائوپائولو یکیشه، بعدیش هم حالا لیماست پایتخت پرو که تو چند هفته آینده بهش میرسیم. خواستم اینو بگیرم، خیلی قیافه جذابی داره. احساس کردم مثلا یه چیز شیرین و ژله باید باشه، بعد اینو کنارش دیدم میگوه فکر کنم این شاید یه چیز اصلا کاملا دور از تصور اون چیزی که
فکر میکنیم با رگ ژاپنیم زده بالا. من که میدونیم یوشیتا ژاپنی کونیچیوا از توکیو. جو ژاپن منو گرفته. تابلوها و سری چیزا هم که میخوام بنویسن واسه فروش اینا هم به ژاپنی بنویسن. اون چیزی که من دنبالش بودم نیست، اما دیگه تا اینجا اومدم یه چیزی میخورم و بعد بریم. یه جوری مثل تاپاه ولی تاپاه ژاپنی توی پیش‌دستی‌های کوچیک. هر چیزی که بخوام میارم. گفت ساردین مارینت شدهش خیلی خوبه. I don't want سبایا. ساردین مارینت شده و یه چیزی با بادمجون. پر پیازم هست. منم یه چیزی دنیا بسرم اونم پیاز داره. خب ببینیم چه مزه‌ایه. The place for it spread. Okay. بادمجونش خوشمزه است. ساردینش هم همینجور. جفتشون با یه چیز ترش با لیمو یه خیلی ترش مارینت شدن. So you're from Japan? From Brazil. But your family is Japanese? Brazil too. My grandmother and grandfather are Japanese. But in the Second World War, come to Brazil. My father, my mother. You speak Japanese? You speak Japanese? Just a little. Just a little. And you're Brazilian? I'm Brazilian. São Paulo. Exactly, but my father was Polish. Ah. Yes. My grandmother was Romania. Yes. Descendant of Romania. Yes. Yes. Nice. من که خیلی با جو ژاپنی لیبرداجی محله ژاپنی ها کردم. تو هم بگو نظرت در مورد اینجا. بریم ببینیم محله ایتالیایی ها چجوریه. اینجا بیشیگا هستش، منطقه ایتالیایی سائوپائولو. ایتالیایی‌ها یک جمعیت بسیار چشمگیری توی برزیل دارن. اواخر قرن 19 اونا هم به همون دلایلی که ژاپنی‌ها اینجا اومدن به اینجا مهاجرت کردن. حتی زودتر از اونا از سال 1880 90 و اواخر قرن 19 1.5 میلیون ایتالیایی به اینجا اومدن که 60% ساکن سائوپائولو شدن. امروز 25 تا 30 میلیون ایتالیایی تبار توی برزیل زندگی میکنه که 1% چشمگیری از جمعیت اینجا هست و به همین نسبت یک تاثیر بسیار بزرگی هم توی فرهنگ این کشور و مخصوصا شهر سائوپائولو گذاشتن. این هم یه چیز خیلی رایجه توی برزیل. خیلی سوپرمارکت ها رستوران های ما یه چیز از این کارتا بهت میدن، هرچی برمیداری آخر سر باش حساب میکنی. انواع و اقسام اسپاگتی و انواع اقسام پاستاهای ایتالیایی. دیگه فکر نمی‌کنم از ایتالیایی محبوب‌تر غذای تو دنیا باشه. تقریبا همه جای دنیا رستوراناشون پیدا میشه. غذاشون خیلی محبوبه، پیتزا، پاستا، همه اینا. تو این سوپرمارکت خیلی بیبولی هم همه چی پیدا میشه از محصولات ایتالیایی. انتهای سوپرمارکت یه کافه رستورانتوری هم داره که خیلی بامزه. کنم بالا هم میزای بیشتری داره. ببینیم بالاش قشنگ رستوران بزرگه. به به، رستوران ایتالیایی. الان سر ظهره و یعنی بعد از ظهره، وسط بعد از ظهر غروبه، برای همین خلوته. یه کانولی گرفتم، شیرینی مخصوص جنوب ایتالیا و اسپرسو دیگه، جایی که ایتالیایی باشه بیای نازنی نمیشه. دورم میبینیم لمونچلو میبینم
لیکور معروف ایتالیا که با لیمو درستش میکنن بعد از غذا معمولا میخورن. این بالا نوشته که آشیروپیتا جشنش 3 آگوست تا 1 سپتامبر شروع میشه. آشیروپیتا یکی از لقب‌های حضرت مریم، مخصوصا توی جنوب ایتالیا، کالیبریا، که جزء قسمت‌هایی هستش که خیلی مهاجرین به اینجا داشته، به سائوپائولو، و یک کلیسای معروف اینجا دارن که الان میریم می‌بینیم، و یه جشن خیلی بزرگی دارن توی ماه آگوست که هر سال اینجا توی خیابون برگزار میشه. ریشه مذهبی داره ولی خب یه جشن خیلی فرهنگی بزرگه، جزء مهمترین جشن‌های شهر سائوپائولو، و دیگه کلی بزن و برقص و نوشیدنی و غذا و اینا تو مدت چند روز اینجا برقراره. کلیسای آشیروپیتا سمبل جمعیت ایتالیایی تبار سائوپائولو هستش. بریم ببینیم میشه وارد کلیسا بشیم. درش بسته است. نه، در ورودش رو پیدا کردم. اسم این خیابون 13 میه اینجا نوشته. 13 می خیلی روز مهمیه برای برزیل، چون 13 می 1888 روزیه که بردهداری رو اینجا ممنوع کردن توی برزیل. ستونای خیابون همه اینجوری پرچم ایتالیا دارن، می‌بینین تا اونجا. تفاوت اینجا با محله ژاپنی اینه که اونجا خیلی راحت قیافه‌ها رو می‌تونی تشخیص بدی، خب چون قیافه‌های ژاپنی تبار حتی اگه نسل در نسل هم اینجا باشن بالاخره اون میمیک صورت و ایناشون ژاپنی هست، ولی خب ایتالیایی خب خیلی شبیه برزیلیان. برزیل یکی از معدود کشورهاییه که تو دنیا انقدر نژادهای مختلف اینجا میکس شدن و قاطی هستن که واقعا یه چهره خاص برزیلی وجود نداره، یعنی از رنگ پوست خیلی روشن تا رنگ پوست خیلی تیره اینجا هست با صورت‌های مختلف و واقعا نمیشه از رو ظاهر تشخیص داد. مخصوصا اینجا تو جنوب برزیل، سائوپائولو، ریو، اینا بخش‌های ساحلی برزیل اکثرا سفید پوستن. هرچی به سمت شمال و آمازون و داخل برزیل که میری رنگ پوست تیره‌تر میشه، ولی خب اینجا ظاهرا همه خیلی شبیه اروپایی هستن و یک از دلایلش هم این هست که خب بالاخره همین جمعیت چشمگیر اروپایی اینجا بودن، ولی خب از ظاهر نمیشه تشخیص داد که کی اینجا مثلا ایتالیایی تباره یا برزیلی. منطقه بیشیگا هم مثل اکثر منطقه‌های سائوپائولو پر از استریت آرت و هنرهای خیابونی و دیواری و هر گوشه‌ای که نگاه کنی یک نقاشی قشنگ پیدا میشه. خیلی چیزای هنری و قدیمی می‌فروشن که دیگه بسته است، نمیشه بری داخلش. Tudo bem? Are you from Brazil? Italian, Brazilian? Italian, Brazilian? Italian? Are you Italian? You? No. You? Brasil. Brazil, Brazil? Português e pouquinho de espanhol. Ah. Where do I find the Italians? No italiano. No? But this is a Italian. Yeah. Where can I see Italians? Sim. Bixiga, Yes. bairro italiano. This is your restaurant? É wine bar. Wine bar. E a cultura negra também, negro, Negra? aqui na Bixiga. Italiano Ah, tá. e negro. Negra de Brazil? Or? Sim, de África. Okay. Bien. Uma cultura forte. همین 13 می که گفتیم روز
روز استاپ بردهداری بوده، همین 2 روز پیش بوده. جشنی میگن اینجا که تو خیابون برنامه اجرا میکنن و اینا. حیف که نمیدونستم. Este é evento de protesto. Todos os anos. Todos os anos de protesto, porque dia 13 de maio foi o final da escravatura. Mas não foi um final bom. Então tem o protesto. اوکی. اشتباه فهمیدم. جشن نمیگیرن. یه جوری تظاهرات به خاطر اینکه گفتم 13 می روزی بوده که بردهداری رو اینجا متوقف کردن، ولی خب در واقعیت متوقف نشد و به شکل‌های مختلف هنوز توی جامعه وجود داره. به خاطر همین تو همون تاریخ هر سال توی این خیابون 13 می اعتراض میکنن. چقدر جالب بود. بزرگترین مدرسه زامبای سائوپائولو هم که اسمش وای وای هست. وای وای میشه بریم بیا برو یک کدوم این ستا توی همین منطقه بیشیگا و بلاویستاست. کانتینا روپرتو یکی از قدیمی ترین رستوران‌های ایتالیا اینجاست. معروف به غذای فوق‌العاده خوشمزه ایتالیاییش. بریم ببینیم بازه و چه چیز ایتالیایی میتونیم امتحان کنیم. معلومه که کلی آدم‌های معروف هم اینجا اومدن. پاستاتو میتونی انتخاب کنی، مدلشو، سایزشو و بعد سس‌های مختلف. من به پیشنهاد خودشون سس میشل آنجلو گرفتم که اصلا نمیدونم چیه توش و راویولی. خودش گفت بهترینه. خب راویولی بزنیم با سس میشل آنجلو ببینیم چه جوریه. فکر کن پنیر رو داشت یادم میاد. مهمترین قسمتش چقدر پورشنش بزرگه. من اون پورشن کوچیکش رو گفتم. این که الان هست هیچی، هنوز قابلمه رو با جاش آورده. خیلی خوشمزه است. قشنگ ایتالیایی طوریه. قشنگ معلومه که رستوران ایتالیایی اصیله. جاتون خالی. شد 142 ریال، یعنی تقریباً 21 دلار. اومدم یه رستوران فوق‌العاده برزیلی، چوراسکاریا بهش میگن. اینجا باربیکیو برزیلی خیلی معروفه. این غذا رو امتحان کنم. معمولاً یه بوفه بزرگ دارن، سالاد شده مختلف خودت برمی‌داری و بعد گوشت‌های مدل مختلف رو که به سیخ کشیدن و گریل شده میارن دم میز و برات میبرن و میکشن اینا. مدل رستوران ها میشینی و بعد گوشت‌های مختلف، گوشت گاو، گوشت گوسفند، گوشت خوک مختلف و قسمت‌های مختلف بدنشون رو میارن از هر جایی که بگید، دل و قلبه و نمیدونم خون و دست و پا و کمر و گردن، همه رو میارن سر میز و تیکه تیکه هر کدوم رو بخوای قبول میکنی و میذارن و یهو میبینی که نشستی توی مدت زمان کوتاه کلی گوش خوردی. اینقدر تون غذا رو میارن، اینم میذارن اینجا که وقتی میذاری سبز یعنی بله لطفاً بیارین بازم برام گوشت، وقتی میذاری قرمز یعنی اینکه خیلی ممنون، یه بریک لازم دارم. صبحونه من با ناهار یکی شده، این ناهار خیلی برزیلی، فیجوارا
پرتقال هم زیاد از غذا می‌خوریم. لوبیا سیاه، گوشت، برنج، اینا یه چیزی هستن بهش میگن سبزی هستن بهش میگن کوبی. این فرافه از ریشه درخت از فرهنگ آفریقایی وارد برزیل شده. برزیلی‌ها خودشون اینو از برنج بیشتر دوست دارن. وقتی روغن خاص میکنن میکنن ریشه درخت رو اگه درست بلد نباشی معده درد. یه مدل مثلا همون آب اینو با فلفل قاطی کردن. اینم که چیزشه دیگه. مزه‌اش از این باعث میشه غذا تبدیل به مزه بشه. قبل از غذا میخوام قشنگ اشتهاز میشه یه ذره قبلش میخوام با وسطش هم باهاش می‌خورم. یعنی من الان صبح پاشدم یه ساعت ورزش کردم. اولین چیزی که وارد معده من داره میشه این عرق. حالا یه دفعه نخور گرم شد. باجی. خیلی خوشمزه. خیلی خوشمزه. اشتها باز کنه. آره. اصلا متوجه نمیشی من. نه الکلی. دیگه نوبتی هم باشه نوبت لبنان سائوپائولو. بریم ببینیم چیز لبنانی چی پیدا می‌کنیم. اینجا منطقه لبنانی نداره مثل ایتالیا و ژاپنیا، ولی پر از رستوران‌ها و کافه‌های لبنانیه و یه خیلی جذابش رو پیدا کردم. بریم توش ببینیم چه خبره. فالش واسه عربیه؟ اهلا و سهلا. اهلا و سهلا بكم. خب رسیدیم به بخش لبنانی سائوپائولو. تخمین میزنن یک جمعیت 7 تا 10 میلیونی لبنانی توی برزیل زندگی میکنه که اکثرشون تو همین سائوپائولو هستن. 7 تا 10 میلیون یعنی بیشتر از جمعیت خود لبنان. لبنانی ها هم از اواخر قرن 19 به برزیل مهاجرت کردن به خاطر شرایط بد لبنان اون موقع، شرایط اقتصادی. خیلی جالبه که اولش که اینجا اومده بودن دست فروش بودن کنار جاده ها، به فروختن میوه و سبزیجات و چیزای مختلف شروع کرده بودن، ولی خب طی همه این سالها رو آوردن به صنعت‌های مختلف، بیزنس‌های مختلف. لبنانی‌ها کلاً خیلی شخصیت‌های بیزنسی دارن، توی کار بیزنسی خیلی خوبن. توی کشورهای دیگه هم دیدیم، مثلا توی آفریقا هم که برین تقریباً تو اکثر کشورهای غرب آفریقا اکثر بیزنس‌ها، اکثر مغازه‌ها و اینا همشون دست لبنانی‌ها هستن. و طی این تقریباً 100 سالی که اینجا بودن تبدیل شدن به یه بخش بسیار مهمی از جامعه برزیلی و در همه چیز این کشور دخیل هستن، مخصوصا توی سیاست. یک زمانی بود که 10% کنگره برزیل دست لبنانی‌ها بود و همیشه یه چیز حدود 7-8% نماینده ها اونجا لبنانی هستن. حتی رئیس جمهور لبنانی تبار داشتن، میشه تتر اگه اشتباه نکنم، که تا سال 2018 رئیس جمهور اینجا بود. خلاصه که حضور همچین جمعیت بزرگ از لبنان باعث شده که تاثیر خیلی زیادی از فرهنگ این کشور، از فرهنگ عربی توی برزیل باشه. چیزایی مثل غذاهای لبنانی مثل هوموس و تبوله و اینا دیگه اصلا بخشی از فرهنگ برزیلیا شدن و تو خیلی از رستوران‌ها و مغازه‌ها و
نونوایی‌ها پیدا میشن، نه تنها جاهایی که لبنانی هستن. لبنانی‌ها مثل ژاپنی‌ها و ایتالیایی‌ها یک منطقه خاصی ندارن توی سائوپائولو، ولی خب تو خیلی از مناطق مختلف میشه چندین بار و رستوران و مغازه لبنانی رو پیدا کرد. من الان اومدم بیت جده، یکی از رستوران‌های خیلی خوشگل و زیبای لبنانی. ببینیم غذای لبنانی چی دارن، میتونیم چی امتحان کنیم. متاسفانه امروز پنجشنبه است، روزای جمعه، شنبه و یک شنبه موزیک زنده و رقص و اینا دارن. امروز موزیک نیست، ولی ببینیم چه چیز لبنانی اینجا پیدا میشه. غذای لبنانی جزو غذاهای مورد علاقه من و خیلی ها تو دنیا هست. میدونیم خیلی غذاهای لبنانی، سوری خوشمزه هستن و به لطف اینکه اینقدر مهاجران لبنانی تو کل دنیا زیادن، تو هر قاره‌ای که بری، تو اکثر کشورها همیشه معمولا لبنانی‌ها پیدا میشن، باعث شده که این فرهنگ و غذا و اینا هم خیلی تو دنیا رایج بشه و مردم باهاش آشنا باشن. You are from Syria. Okay. I was in Syria 2 months ago. Damascus, Aleppo, Bosra, Idlib. Where are you from? Damascus. دارم عکس و فیلمای سوریه رو بهشون نشون میدم. جفتشون سوری هستن، اینجا توی این رستوران کار میکنن. What is your name? Mohammed. And you? مادن. جفتشون هم از دمشق هستن. سعی میکنم ازشون بپرسم که این سوری. ببین هیچکی توی برزیل انگلیسی بلد نیست، حتی لبنانی‌ها، سوری‌ها که معمولاً انگلیسیشون خوبه. ترکیه. اوکی. But last time. اتصلك هون. اتصلك طالع من سوريا. میگه که 7 ماه دیگه میخوایم بریم. تویه. اشکیتا تویه. اوکی. 2 سال پیش اینجا. خیلی بامزه این قسمت ها رو اسپندی کرده. بیروت، دمشق، اون قدس. What is this? I cannot read. This one? تولین. اینم تولین یه شهر لبنانه. تهران هم نذاشته دیگه. لا تهران. No good. No. Another. You make please. Oriente Médio tudo no good. You make one more for Tehran. بهش میگم چرا قسمت تهران رو نذاشتی. 10 ساله که از لبنان اومده اینجا، چون برادراش و خانواده‌اش اینجا زندگی میکنن. این رستوران باحال زده. Your city in Lebanon? Before. After. Wow. اینجا این شکلی بوده که انتخابش کرده که الان میبینیم. چقدر باحال. هر گوشه این رستورانو که نگاه میکنی یه چیز جالبی داره. خیلی با ریزه‌کاری و با عشق درستش کردن و قشنگ میبینی. فیلمش هم که نشونمون داد. خیلی جای باحالیه. اگه سائوپائولو اومدی حتما یه سر بیا اینجا. حلوارده خودمون. به به. حلوارده مدل دیگه. باقلوا. قلیون هم که حتما باید باشه و شکرا. باقلوا و چای عربی. به به. هیچی تو این شبای خنک سائوپائولو بیشتر از چای نمیچسبه. به به. جاتون خالی. الان توی نیمکره جنوبی، توی آمریکا جنوبی زمستونشونه، ماه می که نزدیک تابستون ماه میشه زمستونه اینجا و هوا دیگه رو به خنکیه. مثلا الان غروبا دیگه خیلی خنک میشه، مخصوصا جایی که فردا قرار برم توی کوه که حالا میبینیم. This is for what? Meu escritório. اینجا هم زده که مراقب باشین، صابخونه اسلحه دارد. این خانوم خیلی مهربونم، اسمش جمیله است. واقعا که یعنی این حس مهمون نوازی و خونه و صمیمیت و اینا واقعا توی خاورمیانه یه چیز دیگه است. از وقتی من اومدم اینجا کار میکنن کلی منو بغل کرده، محبت هی میره میاد میگه گرسنت نیست چیزی بیارم نیارم. خلاصه که خیلی خانم ماهیه. بعد از لبنانم هست. Which city again? لبنان؟ نه من بکا و اینجا زندگی میکنه با 4 تا پسراش. داوری بود. اسمش هم جمیله است که یعنی خوشگل دیگه.
Agradeço sua vida financeira com o app do Nubank. Resolva tudo em چقدر رقصشون باحال بود. این رقص دبکه است، رقص مخصوص منطقه شام، سوریه و لبنان و اردن و اینا. خیلی باحال رقصیدن. برام حلوا و کیک هم آوردن. هر کاریم کردن نذاشتن حساب کنم چای و باقلوامو. یه کیک هم دادن و هر کاری کردم نذاشتن. خیلی باحال بود. خیلی حال کردم. یه سفر به بیروت رفتیم برگشتیم توی ساوپائولو. من که خیلی حال کردم با هر سه تا این منطقه ها. سه تا فرهنگ هستن که من خیلی هم باشون آشنام، هم خیلی دوستشون دارم. غذاهاشون واقعا سه تاش جزو فیوریت های منن. توی ویدیو معرفی هم گفتم اگه دیده باشی. و واقعا تجربه این سه تا فرهنگ توی این شهر خیلی جالبه و همچنین دیدن تاثیرشون روی فرهنگ برزیلی. حتما برام تو کامنت ها بنویس که کدومش برات جالب تر بود، با کدوم منطقه بیشتر حال کردی و اینکه دوست داری کدوم یک از این سه منطقه سائوپائولو رو ببینی.